میگم مطمئنی طلاق گرفته؟ آره بابا چرا هول کردی باز؟ میگم خودش گفت میخواد منو ببینه. آره بابا 1000 بار بهت گفتم، اینم برای بار 1001م. 6 ماه طلاق گرفته. مریم خودش زنگ زده به سارا، گفته اگه فرزاد تنهاست یه قرار بذارین 4 تایی با هم باشیم. دیگه به رفیق صمیمیش که دروغ نمیگه. چیه باورت نمیشه؟ کسی که یهو دنبالش دوید یا یه ورش هم ثابت نکرد الان افتاده دنبالت. لذت ببر بابا، 5 سال منتظر این لحظه ای. بالاخره طلاق گرفته، تو به مراد دلت رسیدی. اگه مراد دل من این باشه که زندگیش به هم بریزه و طلاق بگیره، چه پلشی هم من همیشه می‌خواستم خوشبخت شه. خب خوشوقتش کن، یه 2 دقیقه زر نزن بذار برسن. اومدن. قبل اینکه بری روزام اینجوری نبود. قبل اینکه بری من میرم. بگو واسش کار پیش اومد نتونست بمونه. کجا؟ یعنی چی میرم؟ مگه اسکولن میفهمم پیچوندیشون؟ بفهمن. اصلا بگو پیچون. بمونم دردسره. میگی چته؟ دیگه نمیخوامش. یعنی نمیتونم. بذار برسه حالا. برسه دردسره. قبلا هر موقع میدیدمش داره میاد با هر قدمش قند تو دلم آب میشد. ولی الان نمیشه. نشد. هر آدمی فقط یه بار میشه داشت. فقط یه بار. کجا؟